این شبیه بغلای جیگر زلیخاه، یه پرایی داره اون بغل. خوردن واسه شما باعث افتخار منه. خدا وکیلی. بسم الله. باریکالله. این شاد باریکالله. انقدر خوشمزه است. اینا علاوه بر پتیاره لکاتام هستن. شما یه لحظه توجه کنین به این یه تیکه لجاره‌ای که این تو هست. بی‌نظیره. لطیف. میدونی الان چی دلم میخواد؟ پاشم بلندشم بیام ایران یه پلا کباب چیزی بخورم. از این آش و سوپ و اینا غذا مزه در نمیاد. قبول داری اینو؟ مزه شب اول زندان میده بی همه چیز. به نظرم تا اسهال نشدم کافی است. سرکاری غذا. بریم سراغ این شبه ساندویچ که فکر کنم چت جی پی تی 2 ساختتش. از این اشتراکی البته. شوخی انگار. عامل خشکی دریاچه ارومیه. تحت تاثیر قرار گرفت. یوبوساته. باید ژل روان کننده بهش بزن ناموسا. شرمنده دیگه داروخونه بسته بود. والا به خدا. خب دیگه ته‌بندی کردیم. بریم سراغ کره لیستی بعدی. حاصل رابطه نامشروع خرما و زیتونه. مزه چی نمیدونم. اصلا نمیدونم کی هست. انگار زیتون مونده است. روده ها متعجبه. زیتون مناطق صعب العبوره. دو رنگ. چاستی خورده. اینم یا تخم مرغ یا تخم یکی دیگه. پشمام تخم ایلینه. از این آدم فضایی هستن. البته نمیدونم آدم فضایی‌ها تخم دارن یا تخم میذارن اصلا نمیدونم. دیوونه‌ان ژاپنیا. یکی فکر کنم تمر هندیه. خدا کنه توش موز باشه ان شاءالله. نه متاسفانه تمر هندیه. لعنت به شما. نمیدونم الان عروس کدوم هجلم. تو رو خدا اینو نگاه کن. انگار نیو فولدر 1.